یک لایو ناگهانی دیگه. امروز اومدم دوباره در این هوای بهاری که حرف بزنیم. خب اول نفر که میاد بالا من میفهمم که اعلام شد. بعد از یک هفته بارون شدید امروز آفتاب شده. منم گفتم لایو یهویی بیام. سلام، احوال شما؟ همگی خوبید؟ این لایو های یهویی رو بیشتر دوست دارم از این که بخوام طبق قرار بیام. قرار مریضم میکنه، ولی اگه به دست خودم باشه پیدا میشم. پاییزی یا بهاری؟ به خدا پاییز چیه؟ بیا ببین چه بهاری الان اینجا. گنجشکا میخونن، آفتاب میدرخشه، همه چی در امن و امانه. خیلی به هوای خوبی الان. بهارش یه همچه هوایی نیست. خوبین؟ امیدوارم که همتون خوب و خوش روزگار باشین. و به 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 دوست عزیز آقای تحویلدار، سال هاست از شما بخبرم. حال شما چطوره؟ خب همگی خوب و خوش باشید و خوش روزگار. امروز اومدم همین که یه خورده باهاتون حرف بزنم، همین که یه دونه تفاعلتون بخونم. 2 روز نخوندم چون خیلی گرفتار بودم. همین که یه خورده حال احوال کنیم. و تازه واردا زیادن، سوال زیادن. اینجا کجاست نادر جان؟ اینجا خونه منه عزیزم مهنوش. اینجا خونه منه. من در یک روستایی در گیلان زندگی میکنم و اینجا خونه منه. جاییه که دوره ها هم اکثرا اینجا برقرار میشه و من اینجا پادشاه جهان خیشترم. خب حالا برم تفاعلتون رو بخونم. یه تعدادی بشین، کمین الان. یه چند تا سوال جواب بدم ببینم سوال چی داشتید. سوال نکردید، سوال کنید. سوالای چیز رو باکس رو جواب ندادم. باکس گذاشتم گفتم جواب میدم، بعدم جواب ندادم چون خیلی کار داشتم و یه کاری رو باید تحویل بدم. درگیر اون بودم. بعد از طرفی 1000 کار از آسمون افتاد. بعد درگیر همه اینا بودم. امروزم این یه ساعت که وقت اضافه جمع آوری کردم برای اینکه بیام با شما حرف بزنم. از بین 2 مرحله پتینه در بردم. کارم پتینه یک مجسمه‌ایه که متعلق به منطقه آزاده و قرار بوده که چیز بشه، تمرین پتینه بشه و من دارم انجام میدم این کار. اما از اونجا که یه کاری که خیلی باید با دقت انجام بشه و بهش فاصله بذارم و حالا به دلایل تکنیکی یک تکنیکی رو انتخاب نکردم، یه چیز دیگر انتخاب کردم، راهش یکم دورتره و اینا، گرفتارم. امروز فردارم کارمو که انجام بدم یه کمی سبک میشم. من دیگه کار ندارم. هر چند نفر هستید نیستید تفاعلتون رو میزنم. امیدوارم که چیزتون خونده باشید. شما همیشه بخونید. شما صبح به صبح برای حافظ تفاعل بخونید. وقتی دید من اومدم براتون خوندم تفاعلی رو که براتون فرستاده بود. خب دوستان عزیزمم دارن همه میان. خب میخونن. جای همتون اینجا خالیه. انقدر اینجا الان حالش خوبه که حد و حساب نداره. به خاطر همین فکر کردم بیام حال خوب اینجا رو باتون به شراکت بذارم. بریم. دوم بود. من اینترنتی تفاعل میزنم برای اینکه رندوم خیلی چیز داره. اینجوری کتاب کهنه که میشه کتاب برای تفاعل میزنه تا خودت تا حافظ. تفاعل میدونین چیه؟ تفاعل یه سلام مشورتی با یه عاقل تر از خودته. خیلی عاقل تر البته. یه سلام مشورتی میکنه. به من خیلی جواب میده و واقعا جواب میده و واقعا حافظ حرف میزنه و اونایی که میدونن میدونن. خب بریم. موام قشنگ شده، داره بلند میشه. به من گفته بودن اجازه نداری دست به قیچی بزنی و من نزدم و الان داره بلند میشه. مرسی. ساقیا برخیز و درد جام را، خاک بر سر کن غم ایام را. ساغر می بر کفم نه تا ز بر برکشم این دلق ازرق فام را. گرچه بدنامی است نزد عاقلان، ما نمیخواهیم ننگ و نام را. باده درده چند از این باده غرور، خاک بر سر نفس نافرجام را. دود آه سینه نالان من، سوخت این افسردگان خام را.
محرم راز دل شیدای خود کس نمی بینم ز خاص و عام را. با دلارامی مرا خاطر خوش است که از دلم یک باره برد آرام را. ننگرد دیگر به سرو اندر چمن هر که دید آن سرو سیمندام را. صبر کن حافظ به سختی روز و شب عاقبت روزی بیابی کام را. خب بهتون وعده خوشحالی داد و امروز حافظ خوش اخلاق و از وقتا با من دعوا میکنه. هوا خیلی خوبه، کاش همتون اینجا بودیم. خب برم ببینم که سوالاتتون چیه. این پایین شاگردای من که وقتی تا میبینن من بالا هستم بودو میان با هم دیگه معاشرت میکنن. خب چی بگم بهتون؟ گفتم اینجا کجاست؟ اینجا خونه منه. من دور از هیاهوی خشمگین شهرها زندگی میکنم. دیدن کسی حال آدم رو بد میکنه آیا قطع ارتباط اشکال داره؟ اگر بفهم چرا داره حالتو بد میکنه و ریشش رو پیدا کن و نتونه دیگه حالتو بد کنه، میتونی نبینیش. اگر ریشش رو پیدا نکنی و ندونی چرا حالتو بد میکنه، میتونی بری قطع کنی ارتباطتو، ولی این حال یکی دیگه دوباره در تو ایجاد میکنه. مهم آدمه نیست، مهم حال است، مهم ریشه اون حال است. اینجا من نتونم پسش بر بیام، جای دیگه، لول دیگه، امتحان سخت‌تره. شما باید ببینید که چرا حالتو بد میکنه. یک این که بعضی وقتا ما مشکلات اشخاص رو شخصی سازی میکنیم. مثلا من امروز اومدم با خودم درگیرم، با پارتنرم درگیرم، با این درگیرم، با مسئله مالیم درگیرم، اخمم تو همه. وقتی که از در وارد میشم جواب شما لگه سرد بدم، شما اینو ممکنه شخصی سازی کنی و بعد شما یک واکنشی نشون بدی به این که بی تربیت، به من درست جواب سلام نمیدی و اونم اینو شخصی سازی کنه و این شخصی سازی شما شاید تبدیل به یک بازی ذهنی قدرتی بشه. حالا ما باید ببینیم چرا یکی حالمون رو بد میکنه. رفتن که کاری نداره، ول کردن رفتن کاری نداره که. شما که گل و گیاه و خار و خسک نیستین تو خاک ریشه داشته باشین، تو یه جایی بسته شده باشین، مثل درخت که نیستین. شما میتونید حرکت کنید، شما میتونید ترک کنید آدم ها رو، شما میتونید نبینید آدم ها رو، ولی آدم ها که تموم نمیشن. آدم ها به همین ورژنشون جور دیگه، یه شکل دیگه، یه جور دیگه سر راه شما پیدا میشن و بازم حالتون رو بد میکنن. حالتون خوب کنید. ببینین چیه معرفت نفس. حرفی که میزنه میگه اونچه که عذاب ماست نفس ماست. این هم امروز گفت، حافظم گفت خاک بر سر نفس نافرجام را. فرجام که نداره نفس فرجام نداره. نفس 5 تا سر داره: خشم و طمع و شهوت و خودپسندی و وابستگی. از این 5 تا سر ما رو به اسارت گرفت. حالا چه بازی ها را میندازه با این 5 تا سر دیگه، حکایاتش رو در یوتیوب گفتم، همه درس ها رو دادم. برید یوتیوب رو ببینید تازه وارد، اونجا هر آنچه که باید گفته میشده رو گفتم. بعد ما بر اساس یک شیوه رفتاری نفس، بر اساس یک باور، بر اساس یک بازی، بر اساس یک بذر، نهایتاً در ابتدا یکی رو میبینیم حالمون رو بد میکنه. بعد خیلی وقتا هم هست نمیدونیم چرا این حالمون بد میکنه، اصلا هیچ مشکلی پیدا نشده باش. چون وقتی که در واکاوی ها میشینیم و برمیگردیم میبینیم حال این آدم و دختر خاله عموش وقتی 5 سالش بوده بد میگن، این اون یاد اون میندازه. بعد ریشه پیدا میشه، بعد بذر پیدا میشه، بعد حال بعد مسخره میشه. ما تو همین دوره آخر گیلان 3 تا بچه‌ها رویای بیداری پیدا کردن در مورد همین که چرا یکی حالمون رو بد میکنه. من همیشه به تو دوره ها میگم نگاه کنید ببینید کی حالتون رو خیلی خوب میکنه، باهاش برید و دوستی کنید. بعد نگاه کنید کی حالتون رو خیلی بد میکنه، اونجا از خودتون رها میشین.
اون آدم روبروی شماست تو این دوره تا چیزی رو در شما تغییر بده، یا میده یا میری بعدم میگه چقدر مثلا فلانی عوضی بود تو دوره، مثلا بد بود، اینجوری بود، بعضیاشون خوب بودن بعضیاشون بد بودن. اونایی که بدن، اونایی که حال شما رو بد میکنن همونایی هن که بذرهای شما رو انگولک میکنن. خب وقتی بذر شما انگولک میشه، شما هر چقدر که سرشاخه رو بزنی این یه شاخش میشه دوتا. ببین چرا حالتو بد میکنی. نادر جون پسرم خیلی وابسته است به فوتسال. از بچه که تلاش کرده هیچ باشگاه ثبت نام نمیمونه، با اینکه واقعا ازش راضین. دلیلش چیه؟ نگرانشم. 19 سالشه. قطعا دلیل خیلی جدی، سبک و کوچولویی داره. چیزی در زیر آزارش میده، نمیمونه. باید ببینم چرا نمیمونه. ولی من یه چیز رو بچه ها یاد گرفتم. جاهایی که بچه ها نمیخوان برن اطمینان داشته باشین و نبرینشون. جاهایی که بچه ها مقاومت میکنن و میگن که ما نمیخوایم بریم اینجا، نبرینشون. یه چیزی هست که نمیخواد بره، وگرنه بچه‌ای که چیزی رو که دوست داره و توشم راضیه چرا نمیره؟ خب یه چیزی هست و این باید بررسی بشه. امیدوارم بررسی کنید. برای تازه مادرها میشه توصیه بفرمایید وای انقدر کوتاه این دوره این بچه ها، انقدر کوتاه، انقدر شیرینه. بوش کن جان من، جدی دارم بهت میگم، فکر نکن این بو رو همیشه میشنوی. ها این بوی این بچه رو گذاشتن تا مادر دیوانه بشه. این بچه ها نوزادا این بو رو میدن تا مادرها نتونن از جیگرشون جداشون کنن، همجور بچسبونن به خودشون. خوشبوه، یعنی بوی بهشت میده بچه نوزاد. اولا که خوب بوش کن. دوما که با توجه به اینکه این دوره که شما بچه دارید خیلی کوتاهه و از یک مقطع خیلی سریع شما آدم بزرگ دارید و اون آدم بزرگ انشاءالله که در بازی‌های ذهنی قدرتی شما رو روبرو وای نمیسه و شما مادرهای هوشیارتری هستید، اما یه آدم بزرگه دیگه، واسه خودشه دیگه. شما تولید مثلتون رو کردید، باید بره به راه خودش. پرنده باید پرواز کنه. اما امان از این که تا 4-5 سالگیشون واقعا عشق بده و عشق بگیر. بچه ها باتری های انرژی هستن. با بچه ها بازی های ذهنی قدرتی رو که باهاتون میشه منتقل نکنید. این خیلی مهمه. به بچه بازی ذهنی قدرتی منتقل نکنید و در مقابل بچه ها ضعیف نباشید. بچه ها پدر مادر ضعیف رو دوست ندارن. بچه ها از پدر مادر ضعیف متنفرن، چون اونا حمایت رو از پدر مادر میبینن. وقتی ببینن اگر پدر مادر ضعیفن، چه در بیرون چه در برابر خودشون مخصوصا، بچه ای که ببینه پدر مادر نسبت بهش ضعیفن، نسبت بهش بازخورد منفی خواهد داشت. به هیچ وجه نسبت به بچه هاتون ضعیف نباشید. یک. دوما هرگز اونا دوست شما نباشن. شما دوست اونا باشید اما اونا دوست شما نباشن. این خطاییه که خیلی از مادرهای جوان ممکنه بکنن، مخصوصا کسانی که بچه دار شدن خیلی زود. دختر شما، پسر شما دوست شما نیست، نباید باشه. اون بچه ای شماست، ولی شما دوست اون باشید. این رابطه متقابل نیست، نمیتونه متقابل باشه. شما باید همیشه جایگاه خودتون رو نگه دارید. نگه ندارید به باد فنا میرید. میشه این نسل خشمگین که البته که بگم نمیدونم چرا چند رنگ شدن. خب چون اینقدر نورم کم شد، نورم خیلی کم شد. چرا؟ شما نور من کم میبینین یا من خودم تو صفم نورم کم میبینم؟ خب اصلا نمیتونم بخونم ببینم که خب یعنی این که این تو کارم اذیت میکنه، اون تو کارم، اون خانواده اذیت میکنه، این اینه اون اونه، مال تازه وارداست. تازه واردا بلد نیستن که اینجا سوال خصوصی جواب نمیده، چون بحث معرفت نفس، بحث درس‌های کلی، آموزش‌های رایگان اولیه است
و هر آنچه که باید شما در مورد معرفت نفس بمونید. بعد از دونستن معرفت نفس یا خودتون میتونید مشکلاتتون رو ردیابی کنید یا اینکه و مسائلتون رو در واقع ردیابی کنید و حلش رو پیدا کنید، یا اینکه به خدا نمیدونم شما من تیره میبینید یا نه، یا اینکه نمیتونید میاید مشاوره. 4 جلسه است مشاوره که نه واکاویه، یعنی این که ما در اون 4 جلسه بحث ها رو میبینیم، بازی ها رو میبینیم با هم و ازش میگذرید، بعد تو زندگی خودتون انجام میدید. بله دخترم رفته کلاس 8، باورم نمیشه چطور گذشت. چشم هم بزنید، اینا دیگه اینا بچه نیستن که، اینا 4 تا 4-5 سال بچه هستن و تا اون 4-5 ساله هم دیگه اون هر آنچه که بخواید باهاشون بکنید تا همون 5 سال اولیه است. هر آنچه بخواید یاد بدید، هر آنچه بخواید ارتباطی رو پایه‌گذاری کنید، هر آنچه رو بخواید بکنید تو همون 5-6 سال اولیه است. پس برای من خیلی تو اون 5-6 سال در خدمت باشید. خب اگه یکیتون به من بگید که تصویر من تاره، اینی که من تصویرم خوبه، خب خدا رو شکر. من اینجا خیلی اینو تار میبینم. باتری گوشی هم ضعیف نیست. خب ببین همین دارم میگم، همسرم ازم ایراد میگیره، پارتنرم این کارو میکنه، اون کارو میکنه. شماها بازی‌های ذهن قدرتی دارید، همسر شما مدام از شما ایراد میگیره، شما بازیتون بازجو و منزویه. برو یوتیوب بازی‌ها رو ببین. وقتی همسر شما مدام از شما انتقاد میکنه، ایراد میگیره، بازجویی میکنه شما رو، شما هم قهر میکنی بعد از یک دعوای سرسام. اینا اینقدر بازی شناخته شده است و شکلش مشخصه. بری یوتیوب ببینی بازیاتو پیدا میکنی. بازیاتی که پیدا کردید راه حلش هم گفته شده. اینجوری نیست که ما فقط میگیم اینا بازیات، خب چیکار کنیم که بازی نکنیم؟ راه حلش هم گفتم. برو ببین، میتونی، اگر نمیتونی 4 جلسه 1 ساعته در طول 1 ماه باهات کار میشه، باهات تمرین میشه، یاد میگیری، بعد میتونی تصمیم بگیری. بعد خب چیکار مثلا بعد که اگه بازی نکنین چی؟ این جمله منو فراموش نکنید. بازی که نکنید، یار باشه میمونه، تعامل میکنه، بار باشه میره، درس باشه میره، امتحان باشه میره، خودش میره، به خوشی میره، به صلح میره. بعد یه موقع میگن بچه‌ها میگن آخه ما نمیخوایم بره. نه، تو به بازی معتادی. میگه آخه من میترسم اگه بازی رو قطع کنم بره. خب اگه بازی رو قطع میکنی و یه آدمی که مثلا تو رو همیشه تحقیر میکنه شکنجهگره، مثلا شکنجهگر همیشه تو رو تحقیر میکنه، تحقیر ابزار شکنجهگر است، یا مثلا تو رو بازجویی میکنه، کنترلت میکنه و تو نمیخوای بره. چرا نمیخوای بره؟ چون که تو اون نقش روبروشو دوست داری. ولی اگر واقعا یه چیزی آدمو اذیت کنه، آدم برای تغییرش تلاش میکنه. ساعت چنده؟ 10:30. من تا یه ربع دیگه پیشتونم. چه کنیم خودمون رو خوب ببینیم و بازی نکنیم؟ زهره تو میدونی، تو بارها بازی ها رو من برات گفتم، تو بارها و بارها. ببین زهره، من حقیقتا اینو بهت میگم، نفس وقتی میخواد بازی دراره و نمیخواد کاری رو که میگه انجام بهش میگن انجام بده، همین کاری رو میکنه که تو میکنی. چه کنیم خودمون رو خوب ببینیم و بازی نکنیم؟ تو میدونی، تو وبینار شرکت کردی، با من حرف زدی، تو میدونی، ولی بازی داری چون به شکنجهگرت معتادی و خودت هم شکنجهگری. زهره، آدمی اینه، آدمی که شکنجهگر قربانی داره اگه یه جایی یکی دیگه شکنجهش میکنه، خودش اونایی که ضعیفتر از خودشن قربانی میکنه، از همه بالاتر خودش رو قربانی میکنه. قربانی اول تو خودتی. کی میتونه به تو کمک کنه؟ تو خودتو اسیر گرفتی. هیچ چیزی نمیتونه تو رو کمک کنه غیر از این که خودت بخوای دست از این چیز بردهداری خودت برداری و اینقدر در نقش قربانی هم شرکت نکنی. یعنی ما وقتی میخوایم یه بازی رو قطع کنیم، بازی شکنجهگر قربانی، باید 2 جور قطع کنیم. یکی این که شکنجهگر نباشیم، خودمون رو نکشیم. تو هم خودتو میکشی، خودت قربانی خودتی، خودت قربانی بیرونی. آیا قربانی کسی رو میکنی؟ اگر این ستا رو میکنی سیکلت کامله. چجوری ببینی؟ نمیتونی ببینی تا تو بازی هستی. بیا بیرون، 1 قدم بیا بیرون و ببین. خب تأثیر دوست و اجتماع رو نوجوانمون رو چه کار کنیم؟ نوجوان شما اگر که پایه امن خانه داشته باشه، هیچ کسی روش تأثیر اونجوری نمیذاره. پایه امن خانوادگی. ببین بچه‌ها دنبال تاییدن.
وقتی نوجوانن دنبال تاییدن. بله ممکنه مثلا تو اون جایی که مثلا میره آدما مثلا میگم سیگار میکشن و خیلی از کسانی که سیگار میکشن اکثر قریب اتفاقشون به خاطر اون پوز سیگار کشیدن بهش مشتاق شدن و یا چون دوستی داشتن که اون این کار رو میکرده و اون رو دوست داشتن. ولی اینکه حقیقتا ما چه کار میتونیم بکنیم، ما خیلی کار خاصی نمیتونیم بکنیم. ما فقط میتونیم خونه رو یه محیط امن برای بچه‌ها بسازیم که نیازی اینقدر از تایید خالی نباشن، تایید بیرونی رو بخوان و اینقدر خود باور باشن که دیگران ازشون الگو برداری کنن. بچه‌های دیگه از قبل باید بسازیم، از 3-4 سالگی 5 سالگی. خانم اکیملای قدیس قرار بود برای پرفورمنس مهم نگاه توست ویدیو بفرستی و من همچنان منتظر ویدیوتون هستم. چیکار کنم؟ خدا نمیدونم. پرفورمنس نداریم که نگاه توست. نگاه تو اینایی که من میگم دیگه. شما هر چی دلت خواست از این یوتیوب، از این چیز در مورد زندگی، در مورد حرفایی که زدم، اینا نگاه منه دیگه. چی بگم آخه؟ بعد مثلا در یک مثلا نمیدونم یک تایم کوتاه چجوری بگم نگاه تو؟ حالا من با این حواشی پیش اومده کاری ندارم، ولی نگاه من به نظرم همین انسان دوستی که چند وقت خیلی حاشیه ساز شد، راستی، راه راستی و این که گفتار نیک، پندار نیک، کردار نیک. به نظر من نگاه من اینه که این چیزیه که به درد ما میخوره. حالا اینکه چقدر خودم میتونم این کار رو انجام بدم اون مبحث دیگریست. یه موقع من معتقدم که انسان باید مثلا در راه معنویت بره، ولی چقدر خودم میتونم برم اون بحث دیگریست. نگاه من اینه که ما باید کلام و گفتار و رفتارمون رو از بدی خالی کنیم، ولی انشالله که موفق میشیم در این راه. خب در من خیلی متاسفم که من بد قولم. میدونین نه که بد قولم، جدیداً متوجه شدم که شاید اینایی که میگن ADHD شاید منم دارم، چون یه سری خصوصیات اینا رو هم دارم، ولی من بیشتر ترجیح میدم فکر کنم، یعنی اینطور باور من این که تعداد سوژه هایی که من باهاش درگیرم زیاده و یه بخشش مربوط به مورد بقاست. یعنی من مجبورم برای بقای خودم در محیطی که هستم خیلی تلاش کنم، چون محیط یه جورایی پرکاره و این به بقای من برمیگرده. وقتی که من خیلی برای بقام در تلاشم و مجبورم که یک محیطی رو متعادل کنم که متعادل کردنش کار یه نفر دو نفر نیست، خب خیلی کار دارم. بعد حالا غیر از این که این کاری نیست که من خیلی دوست داشته باشم، کاری هست که من خیلی دوست دارم و غیر از اون باز دوباره یه تعهداتی هست که من دارم. واسه همین وقت به شما میگم چشم، میره ته لیست، شرمنده، اما همینو گفتم. حالا میخوای بچه‌ها اینو میذارن، دوست داری از همین یک کات بزنی یا بیام اینو بگم دوباره برای شما؟ مامانم به مشکلات خانواده خودش خیلی توجه، عموم به چی میکنه، پدر بزرگم، اینا مسائل شخصی مربوط به بازی‌های شخصی ذهن قدرتیه. شما مامانت یه کاری میکنه، شما چی کار داری؟ شما بازجویی. بیا برو ببین بازی تو فقط با مامانت که نیست عزیزم. تو فکر فقط با مامانت مشکل داری؟ نه، تو با دیگران هم مشکل داری. یا بازجویی میشی یا بازجوییت میکنن، یا همش یه آدمای تو رو به قهر و سکوت وادار میکنن، یا آدمایی هم هستن که تو مرتب ازشون ایراد میگیری، راه میرن ایراد میگیری. اولیش مامانت. قیمتش چقدر جلساتتون؟ 4 جلسه هست. با سعید صحبت کنید، بهتون میگه فرق داره ایران باشید یا خارج از کشور. به دلیل این که به بعد به من میگن چرا ایران و خارج از کشور رو دو چیز میگیری. ببینید نفس، ذهن یک چارچوب‌های خاص خودش رو داره. یک برای چیزی که بها نده روش کار نمی‌کنه، یعنی پول نده روش کار نمی‌کنه. تازه پولم بده رو بعضیا بازم کار نمی‌کنه، یعنی باید یک انگیزه‌های بیشتری داشته باشن. وگرنه غالبا اگه چیزی مفت باشه
تحویل نمیگیره. عینک 200 تومانی رو یه جور نگه می‌داره، عینک 2 میلیونی رو یه جور نگه می‌داره، عینک 20 میلیونی رو یه جور نگه می‌داره. حتی اگر تو اون فروشگاه یه عینک با یه قیمت واحد و به 3 قیمت بهش فروخته باشه. بهای مالی براش مهمه. جایی که پول میده کار میکنه. 1 2 بهای مالی اون پول رو واحد رو بر اساس اون چه که مایحتاجش رو تهیه میکنه بر اساس اون واحد پولی حساب میکنه. که مثلا الان من امریکام دارم دلار در میارم، یا مثلا ترکیه هم دارم لیر در میارم، یا مثلا عربستان هم دارم ریال در میارم، یا ایران هم دارم تومن در میارم. با واحد خودش ذهن کار میکنه. ولی باز هم من برای بچه‌هایی که من نگاه میکنم به وضعیت، ولی باید یه پرداختی انجام بدید که بسته به محل زندگیتون ممکنه متفاوت باشه. سعید راهنمایی بگیرید. 4 جلسه است. این 4 جلسه رو در طی یک ماه کار میکنیم و توی این 1 ماه بحث‌های شما در همون جلسه اول بازی‌ها و بحثاتون رو بهتون میگم، نه من میگم، خودتون میگید آره و تایید میکنید و با کمک خود شما پیدا میکنم. مثل اینکه من بگم بیا بریم تو کمد لباسای تو اون تیشرت آبیت رو پیدا کنید. تیشرت آبیه رو من پیدا میکنم، کمد لباس من شما دارید با من همکاری میکنید و وقتی پیدا میشه جفتمون میگیم تیشرت آبیه. و بعد به شما تمرین داده میشه در مقابل پارتنرهای ذهنی قدرتی که دارید، اونی که شماره 1، اونی که فرعیه، اونی که میگردیم همه پارتنرهای ذهنی قدرتی رو با هم دیگه پیدا میکنیم تو جلسه اول. بعد تمرین داده میشه که با اینا چطوری رفتار کنید و خودتون چطوری رفتار کنید و با خودتون چطوری رفتار کنید. بعد در طی اون 4 جلسه‌ای که با من کار میکنید رویاهای بیداری براتون پیش میاد. یعنی از طرف کیهانتون براتون نمایش‌هایی جور میشه که در ارتباط با درسی که دارید میگیرید. اینو همه بچه‌ها تجربه کردن. یعنی وقتی که میان یه درسی رو میگیرن بعد رویای بیداری هست پشتش و اون رویای بیداری خیلی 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 کمک کننده است. بعض وقتا اصلا یه دفعه مسیر گفتگوی ما رو میبره یه جایی که اعجاب آوره. بعد از اونم دیگه بچه‌هایی که مثلا 4 جلسه گرفتن اگر بخوان دسترسی دارن به من، اینطوری نیست که نداشته باشن. بچه‌ها از 3 سال 4 سال پیش، 3 سال از اوایلشم دوره‌هاشون رو کامل کردن. بعد هر جا میخورن به یه پیچی میرن و موفقیتشون رو میبینن و تغییر زندگیشون رو میبینن. حالا یه دوراهی هست، یه پیچی هست، یه سوالی هست، یه جلسه تکی میگیرن با من حرف میزنن. من خوشحال میشم وقتی که میان و من میبینم که چقدر از کجا به کجا رسیدن و چه مسائلی رو تاب‌آوری توشون بالا رفته و چقدر راحت با مسائل برخورد میکنن و دارن زندگیشون رو میکنن. چیکار کنیم؟ پابند برنامه هامون باشیم. بعضی روزا انرژی برای انجام دادن و انگیزه کمه. اولا که این خیلی طبیعیه که انرژی شما نمیتونه در همیشه یکسان بمونه. یه روزای آدم انرژی بیشتری داره. هیچ مشکلی نیست. مسئله اینجاست که شما بتونید روتینتون رو نگه دارید علی‌رغم روزهایی که انرژیتون پایینه. ولی اینکه پایبند برنامه‌هاتون باشید. برنامه‌ها زمانی که با ارزش و اهداف شما هماهنگ باشن شما میتونید پایبندشون باشید. وگرنه امکان نداره که ذهن به شما همکاری کنه. ذهن کارمند شماست، ذهن کارگر شماست، شما کارفرمای ذهنی. وقتی میگید برنامه‌هام رو باید انجام بدم، منظورتون اینه که ذهن باید همکاری کنه برای انجام برنامه‌ها. نمیکنه، همکاری نمیکنه و من انجام نمیدم. پس اولا باید دید که ارزش‌ها و اهداف شما چیاست. ذهن چرا بر نمیکنه؟ کجا گیره؟ توی یه رودخونه اگر که یک کیسه پلاستیک و کثیف و آشغال مثلا افتاده باشه آب گیر میکنه. انرژی شما روان نمیشه وقتی که انسدادهای ذهنی دارید. پس بنابراین تازه واردی خواهش می‌کنم برو یوتیوب رو ببین، درس‌ها رو ببین، بازی‌ها رو ببین. خیلی وقتا بازی‌ها، الان یکی پرسیده بود یکی حالم بد میکنه چیکار کنم. شما کافیه برید توی مهمونی یکی که یاد یکی دیگه میندازتتون، یا یکی که باهاش یه بازی ذهنی قدرتی دارین، حالتون رو بگیره، یه هفته از کار میافتین. ولی من اصلا هیچ کارم نمیتونم انجام بدم. اصل اونجاست، اصل اون مهمونی است، اصل اون آدم است، اصل اون آدم است، اصل بذره. اینا رو ببینید استعداداتون برطرف میشه. پسر من 22 سال درگیر اعتیاد، همه مردای زندگیم درگیر اعتیادن. چرا؟ نیاز به واکاوی هست تا بدونم چرا. که چرا آدم های بازنده دور بر جمع میشن.
خوبه که همه چیز رو به خود طرف رفت میده. خب بله، طرف از یک کیهانی اومده، هر کدوم از ما یک کیهان داره. الان نگاه کن، این کیهان من، خب این کیهان منه تا اون تا، بعد این کیهان منه، کیهان اولم اینه، کیهان دومم اونه. من در کیهان خودم پادشاه جهان خیشتنم. خب وقتی که یک مشکلی با کیهان من به وجود میاد، باید در کیهان خودم اول جستجو کنم. خب خیلی ساده است که آدم انگشت بگیره به این بگه این سمیه، اون سمیه، اون اونجوریه، اون اونجوریه. ما که نمیتونیم دنیا رو عوض کنیم، ما فقط یه جا رو میتونیم عوض کنیم، خودمونو، و اونم باید ببینیم. نه اینکه مسئله این نیستش که ما بگیم بگذریم، گذشت کنیم، بفهمیم بقیه رو، صبر کنیم. نه، اتفاقا اصلا صبر نباید بکنیم. صبر دیگه جایز نیست. بسه، ما دیگه وقتی برای صبر کردن نداریم. باید بازیامون رو بشناسیم، ازش رها شیم. بعد ببینید چرا آدم‌ها فکر می‌کنن در برابرشون همه مقصرن الا خودشون. شما سهمت چیه؟ اگه یکی شما رو تحقیر میکنه، شما تو رابطه باش میمونید، سهم شما تو این مسئله چیه؟ اگه یکی شما رو مدام کنترل میکنه، توبیخ میکنه، تنبیه میکنه، چرا تو اون رابطه یک کار موثر انجام نمیدی، موازنه رو عوض نمیکنی؟ چرا قدرتمند نمیشی؟ سهم تو چیه تو این قضیه؟ سهمتون به عهده بگیرید. خب دیگه اینجا داره گرم میشه. موضوع چیه؟ موضوع مباحث جانبیه. لایو رو ببین، جا هست توضیح دادم. خب باید نگاهتون رو به زندگی در یک ویدیو مستقل لطف کنید، ضبط کنید و انتهاش جمله نگاه توست. بگید من دایرکت برید دیگه، ببینم چند دقیقه باید باشه. سختمه اینجوری که میام یه جلو شما حرف بزنم، آسون همه، ولی نمیتونم. ولی خب انجام میدم دیگه، گفتم میکنم، انجام میدم. طلاهام دادم به مامانم، گفته نداده. بازی گرگ و بره، چوپان و بره داری؟ از کجا باید اطلاعات بگیرید؟ دایرکت بدید به همین صفحه. سعیده ادمین قشنگم بهتون راهنمایی خواهد کرد. به پیج هنر درمانی هم میتونید بدید. خب سوال نبود؟ سوالی باشه؟ چند دقیقه دارم حرف میزنم؟ هزار الله اکبر. چند دقیقه دارم حرف میزنم؟ خسته شدم، برم سر کار زندگیم، خیلی کار دارم. برم ببینم پتینم چجوریه. پتینم اینجا چون پتینه برنز میمونه توی هوا، خب اکسید میشه دیگه برنز. بعد اینجا لب دریا هم که هست، رطوبت به غیر از رطوبت چیزه، به غیر از رطوبت نمک هم هست و این باعث میشه که اکسیداسیون خیلی شدیدتر بشه. به خاطر همین من الان یک روش دیگه پتینه رو دارم کار میکنم که احتیاج به زمان داره و هایی که میزنم و باید نگاه کنم. حالا بعدش میاد در معابر میبینیدش. میخوام بدونم چه چیزی تو ناخودآگاه من باعث شده آدمی رو جلب کنم که بعدش با تهدید و فیلم گرفتن عزیزم کنه. شما شکنجهگر قربانی داری، شما بازی شکنجهگر قربانی داری. بچه‌ها اینقدر بازی ها ساده است و اینقدر سریع میشه. ببین چون مثلا مثل که من بگم که تو من 6 تا کلمه میگم، هر کدوم اولش آ بود آبه. خب بازی ها 4 تاست و کاملا تمام ابزارهاش رو گفتم. مثلا بازی شکنجهگر قربانی، شکنجهگر ابزارش تحقیر، توهین، کتک زدن، تجاوز و قتل. اینا واریته‌های مختلفش. نه اینکه هر شکنجهگری قتل انجام میده، ولی حتی اونی که مطلق میگه تحقیر میکنه هم شکنجهگر. در مقابلش طرف مقابل قربانیه. قربانی هم واحدهای سیستمی کاری خودش رو داره، اونا رو هم اونجا گفتم. ولی چیزی که مهمه، وقتی شما با یکی بازی شکنجهگر قربانی داری، با یکی بازی بازجو منزوی داری، شما اون روی سکر هم تو خودت داری. یعنی اگر شکنجهگری شما رو شکنجهگر میکنه، شما توانایی شکنجه کردن دیگران رو داری، شما خودت رو هم شکنجه میکنی. بازی ها تو 3 جهت انجام میشه و باید قطع بشه. برید یوتیوب ببینید، تازه وارد زیاد است. خب حالا دیگه برم
زار زندگیم برسم. امروز براتون بخواد مناسبت هوای بهاری پیرهن گل گل پوشیدم. همیشه خب کمد لباس من اگه ببینید انگار مال دوتا آدمه. یه آدمی که مثلا تا 12 سال پیش یه کمد لباسه، از 12 سال پیش به این برم یه کمد لباس. اونایی که 12 سال پیشه همه سیاهه. بعضی وقتا یه سفیدی که یه سیاهی هم گل داره توش هست. رنگا جالب نیست. اینه که به روشنی رفته، خاکستری، سفید، بعد دیگه یه خورده تون کردم، یه خورده رنگای خوشگل مشکل کردم، مثلا سبز، مثلا چی. بعد این الان اولین بار در تمام این سالها پیرهن گلگلی پوشیدم و چون احساس کردم امروز خیلی بهاریه براتون پیرهن گلگلی پوشیدم. خب برم دیگه. از دیدن پارتنر قبلیم خجالت میکشم. خجالت نکش، بیا ببینم چرا خجالت میکشی. بعد مواظب باش پارتنر بعدی شبیه اون نباشه. پارتنری که انتخاب میکنی، بعضی وقتا آدما یه پارتنر رو انتخاب میکنن چون تخت پاره در اقیانوسه و تخت پاره در اقیانوس خجالت نداره که. هر آدمی ممکنه که یه روزی مجبور بشه به یه تخت پاره در اقیانوس پناه بیاره. مشکلی نیست. مهم اینه که وسط اقیانوس نمونی، مهم اینه که تخت پاره رئیس نشه. مراقب خودتون باشید. خوشحالم که شما هم پیرهن گلگلی منو دوست داشتید و از این بعد بیشتر گلگلی میپوشم. مراقب خودتون باشید تا ببینمتون. خداحافظ تا دیداری دیگر.